به نام آن که دستم را زبان داد، الخط لسان الید و بهجت الضمیر. با عرض سلام خدمت عزیزان هنرمند، علاقمندان به هنر خوشنویسی و هنرجویان و هنرمندانی که قدم در راه آموزش هنر خوشنویسی و خط نستعلیق، خط فارسی، خط زیبا و دقیق گذاشتند و خدای رو شاکرم که به این بنده منت گذاشت و این توفیق رو نصیبم کرد که در این راه در خدمت عزیزان باشم. همانطور که در جلسات گذشته عرض شد، حروف الفبا و اتصالات برخی از حروف دو حرفی رو خدمت دوستان نوشتیم و توضیح دادیم. در ادامه انشاءالله در این جلسه سعی میکنیم که با دقت بیشتر و توضیح مفصل اتصالات حرف فا رو به حروف مختلف بنویسیم و عرض کنیم. ابتدا حرف فا رو در اتصال به حرف الف می نویسیم. ابتدا نیم نقطه و بعد این رو در داخل خودش چرخش میدیم و به سمت پشت میبریم. این قسمت با 2/3 عرض قلم نوشته میشه که ما به این گردن حرف فا میگیم و بعد از اینجا قلم حول محور نقطه‌ای که گذاشتیم مثل یک بای باز شده که این فاصله ها تماما یکسان هستند نوشته میشه. این فاصله ها از نیم عرض قلم تا 2/3 عرض قلم میتوانند فضا داشته باشند. دقت کنن عزیزان، این فضاها یکسان باشه و حتما به سمت پشت بره. ارتفاع این حرف تا 4 نقطه میتواند باشه. حرف بعدی اتصال حرف فا به با. به 2 صورت نوشته میشه. حالت اتصال مثلثی شکل، به این صورت به حرف با وصل میشه. لبه خیلی کمی در بالا داره. به گونه دیگه هم میشه این حرف رو نوشت که اتصال به این صورت باشه، شبیه اتصال حرف با به با. در ادامه ت رو می‌نویسیم. این حرف رو میشود به بای بلند وصل کرد که اینجا الان قسمت دوم رو بنده به این حرف وصل کردم. بای بلند و بای کوتاه یا تی بلند فرقی نمی‌کنه. حرف بعدی اتصال حرف فا به جیم هست. به این صورت عزیزان دقت کنن این فاصله ها یکسان باشه تقریبا. تا اینجا 1 نقطه و بعد از این نیم نقطه هم به سمت پشت میاد و این حرکت نیم بیضی معکوس رو به این صورت می‌نویسیم. نقطه دقیقاً در وسط بیضی رو کامل کنیم و از 2 نقطه هم به سمت بالا میاد. عزیزان دقت کنم 1 نقطه از این قسمت فاصله داره. باز لازم به دقتی که زاویه این قسمت با زاویه سر ف همون زاویه ثابت قلم گذاری باشه. حرف بعدی اتصال حرف فا به دال هست که به 2 صورت کوتاه و کشیده میشه این حرف رو نوشت. در اینجا دقت کنید از این بالاتر نره،
فواصلم یکسان باشن و حتما به سمت پشت دارای گردن. همین حرف رو اگه بخوایم کشیده بنویسیم قدری از بالاتر شروع میکنیم و به یک کشیده‌ای به این حالت وصل میکنیم. در این طور موارد عرض کردیم خدمت عزیزان می شود با سرعت بیشتری قلم رو حرکت داد. به این صورت حرف بعدی باز اتصال حرف فا به ر هست. حرف را که به 3 صورت نوشته میشه. شکل اول راء شمشیری و بلند، عزیزان دقت کنم، در یک راستا قرار میگیره. دوباره تحریر میکنم. در یک راستا از نوع ر مرغی هم به این وصل میشه. به این صورت یک بر. ما این حرف رو به صورت کشیده هم میتوانیم بنویسیم. به این صورت دوباره تحریر میکنم. انتها با دور انتهایی را هم تقریبا گوشواره شکل میشه. دو تا 3 نقطه میتواند این حرف شیب داشته باشه. حرف بعدی اتصال فا به سین هست که این هم به 2 صورت کشیده و دندون دار نوشته میشه. شاخصه همه اینها به سمت پشت رفتن و اصطلاحاً گردندار بودن این حرفه. دهان این حرف همونطور که گفتیم 3 نقطه جا میشه. شیب دندون ها هم همون شیب حرکتی که 30 درجه ثابته. باز این حرف رو به صورت کشیده فا در اتصال با سین و شین به صورت کشیده هم نوشته میشه. به این صورت به این صورت برمیگرده و بعد اینطور می‌نویسیم. اتصال بعدی حرف فا به صاد با شیب ملایم 30 درجه بستری رو درست میکنه که صاد در روی این بستر قرار بگیره. بعد به این صورت پایین. به یاد داریم که این قسمت زیر حرف صاد با 2/3 قلم نوشته میشه. صاد و زاد از این دقت کنم این راسته ها تقریبا یکسان.
حرف تا هم شبیه حرف صاد نوشته میشه. شکل مثلثی شکل زیر حرف تا و صاد. یک نقطه طرفین صورت برابر. باز این راستا تقریبا با این راستا یکسانه. حرف بعدی اتصال فا به عین هست. عزیزان دقت کنم. به این صورت حالت عدسی شکل تا به اینجا به قدر یک نقطه و بعد ادامه به این صورت. مجموعه 3 نقطه از هر طرف و بیضی که به این شکل کامل میشه. از قسمت زیرین هم به اندازه 2 نقطه سمت بالا میاد. اتصال حرف فا به یک فایی شبیه خودش همون زاویه ثابت حرکتی که 30 درجه بود و شیب یک نواح. حرف بعدی ف در اتصال به قاف هست. دقت کنن عزیزان، در یک راستا قرار میگیرن. خب عزیزان ملاحظه کردند که تمام اشکال اتصال حرف فا به حروف مختلف به یک صورت در ابتدا، سر واو همراه با چرخش به سمت راست و گردنی که ما میتوانیم ببینیم و با ضخامت 2/3 قلم.
انشالله که این درس هم مثل درس‌های گذشته براتون خیلی مشکل نباشه، راحت باشه، خوب دریافت کرده باشید و با تمرین و ممارست موفق بشید که به راحتی و سهولت و زیبایی این خط رو نگارش کنید. تا برنامه آینده و درسی جدید شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.